نماز روزه هم نمیگیرم. برو همورا لا اله الا الله تقال کویم دنیا شما شیطان را جزیر کرده بابا که همورا بابا که سه مشری اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. همه اکای محمد اقبال من گوش کن حرمت کردم слишком گذروندی تو من اوزی مردک نم ازانک نمی فوقا گپا گریزونده سه خود چه دیوونه کردی سه فهمید که من میدرون دکازر میکنم که او آدم دروغ میگه نموند من قطعه همه آدم گپ زنم انا میونه ای گپ دم میدوه کنیلیش میدویا تلخش کفیدگیره ده وزی این اومد وزی پشتی میگیره گفته گوش کن محمد اقبال تو دا اوزی مردک میفوره اوزی زنک نمیفوره مدکو پخ خویای اما مسلمان نکشته است این قدر یعنی کیف میکنم من در خبخ زده سای میگم که امی یهودا اگر کار کنند بگن که ما کار میکنیم والله قسم قطعا یهودی و من آمادم برای همکاری کردن تو و سفارات بزرگترین در تاجیکستان سفارات اسرائیل آماده هم برای دادن چقدر فهمیده من آمادم که با اسرائیل با نتانیاهو همکاری کنم بزرگترین سفارات دنیا را برام با همین نتانیاهو را بکنیم من آمادم من راضیم علاقه زیچی دیپلماتی با اسرائیل آماده برقرار نمودنم به خاطر چی به خاطر میگم را پرابلم ندارم